نمیشه شفیه شده وای خیلی عالیه این کیه؟ چرا من امباپه زدی؟ خیلی عالیه علی آقا کو؟ علی آقا یا آرتور علی آقا علی مورگان آقا جلوی در علی آقا سلام، خوش اومدید به این ویدیو. امروز تو این ویدیو همونجوری که تو اینترو دیدید گیم نت خونگی داریم با مشتریای عزیز. اگه وارد بشن یادم سلام خوش اومدید تازه تشریف کردید. خوش اومدید. زودتر برو. یه بچه انقدی نهید بیمزه بود. آقا نظرتون راجع به پوسترها، راجع به گیم نت چیه؟ بی‌نظیره ولی خب خیلی عالیه. یه ذره تا جا بیفتی تو محل دیگه بالاخره. آره بالاخره زندگی انقدر هزینه بر بود من مجبور شدم که پول هزارانه آره درصد کلانگی میخوریم. خب این گیم نت از چند لحاظ خاصه. کسی میدونه چرا؟ حضور علی آقا رو نادیده گرفتی الان. امروز قراره که یه سری چالش‌ها داشته باشن بچه‌ها. چالش‌ها چجوریه؟ به جای پوله. یعنی چی؟ یعنی پول نمیدن ولی بازی میکنن به شرطی که چالش رو انجام بدن. هر کی بخواد بازی کنه باید چالش انجام بده. همونطور که دیدید کنسول بازی داریم. یه دونه برج هیجان اونجاست پشت سر علی آقا. علی آقا نره تو. پشت سر علی آقاست. یه دونه هم اونور هست که سیستم بازیه. حالا کی دوست داره که توی اتاق بازی کنه، یعنی بازی انجام بده؟ شما داوطلبش. چالش اولو پس برای تو داریم. چالش اول چالش خیلی سخت بهت نمیدم. همینجا الان 10 تا شنا برو برامون. 10 تا برو. نه اینجوری نه. غلطه. آقا یکی بهش توضیح بده. آقا غلطه این. زمین 20 میره بالا. میخوای من به جای زمین بیام اونجا؟ 1 2 3 حالا قشنگ 5 4 5 علی آقا قبوله؟ علی آقا تایید کرد. آره درسته. چرا وایسادی الان؟ آقا گفت 10 تا دیگه. نه داشتی میرفتی سمت علی آقا ولی وایسادی، انگار یه کار ناتمام. نه من دوربین. آقا 2 نفری که میخوام با کنسول 5 بازی کنن. حسام و کیارش. اوکی. چالش دادیم. آره. این سراغ آقای نجاتی. آقا این خرابه، دست خرابه رو من دادم. نه کاری نیستی. بازی شما نو رولزه. تیمایی که برداشتید چیه آقا کیارش؟ من تیم همیشگی بارسا، بازنده ابدی. فعلا که 4 تا ال کلاسیکو پشت سرم. اینتر میلان. منم که افتخار لندن، پراید آف لندن. کول پالمر میره این بازی. خیلی خوب. فرناندز، گورلا. یا واسه قطعه. ها؟ آقا بازی چند میشه امیر؟ بازی 7-0 بارسا. آقا چالش اول برای شما دوتا. فقط با یه دست باید از اینجا باید بازی کنید. فقط یه دست. نمیشه. یه دست من نمیدونم با یه دست. کیار 1002 دسته الان. فقط یه دست. بازی رو ادامه بدید تا وقتی که بگم اون باید دست گل بزنه. ببینیم چی میشه. زاره دستت نزدیک چیز نیاد. فقط یک عدد دست. وای آقا خیلی سخته. آره دیگه چالشه دیگه آقا، چالش‌های بازیه دیگه. تو چرا سر من چه استاپ نمیشه. اینو گل کنی 5 میزنم. بزن نصف. ماچ. علی آقا من نیما اگه تو بازیت مچت
5 تا کیل بگیری میتونی یه خوراکی انتخاب کنی اونجا. میریم برای این قسمت. یکی از بازیایی که مونده اینه. بیا گلو بگیر. چی؟ باریکلا. خب گل زدم بچه‌ها. گل بسیار تکنیکیه. شما اگه نگاه کنید پدی اینجا میاد و با پای راست از جلو محمده 3 متر فاصله بازی رو شروع کنیم. داداش بتونه کردی. علی اون پای وسطیه رو برداری یا علی اون میریزه خیلی میریزه. علی آقا ریسکت بالا. علی آقا نه دیگه دست مهره بازی. دست مهره بازی. علی آقا چه تمرکزی کرده. علی آقا باریکلا واقعا. عالی. پشما. بالا بزنش. 0. علی آقا فکر نکن فقط عمل. عادی این گزافه گویی زیاده. علی آقا رو باد بزنم. بزن همه یه دست. علی آقا 7 هیچ بارسا. یه دست برای علی آقا بزنید. افتاده این افتاده. هادی چیتری هادی. بلکن. نه نمیتونی دست بزنی. علی آقا نادیده بگیرم. علی آقا نکن با من این کارو. آقا این گزینه دارین کمک ویژه. من بیام یه دونه براتون بردارم. بعد بریزه. حتی برداشت شد. بعد ده. لیونل مسی. دستت بخوره با این چیه؟ باری. پشمام ری. هادی یک سیتی فن بازنده است. برنده مسابقه علی آقا. چی دوست داری؟ هر چی دوست داری. علی آقا اول خودت. بوفه گیم نت. چی این علی آقا؟ منم بردم. سری که نمکی خودم اومد. آقا من بردم. باشه. ما ایسا کار دارم. بابا چه خبره؟ چی میگه؟ به چیپس انتخاب درست علی آقا. چیه این؟ حلش نی. چند تا نمیتونی برده. بای بای. الله بایم. بای بای. این چیه دیگه؟ برو بیرون. برو سمت نیما. بریم سمت نیما. اونو ول کن. نه تو رو. داداش اینو ول کن تو. وای عادی وای. نه عادی. علی آقا اسرائیل اومد. علی آقا بلند شد بزنن. دیدی نمیره. چاقو بزن. خیلی خوب رفقا تا اینجا گیم نت دیگه این بار تمومه. علی آقا هم با من اینجا. علی آقا صحبت کن. ببین صحبت داریم. خیلی مخلصی. رفقا همونطور که میدونید ویدیوهای خیلی خفن‌تری تو راهه و دوست دارید هر چالنجی رو که انجام بدیم میتونید توی کامنت ها بگید. پیج اینستاگرام توی دیسکریپشن هست. میتونید دنبال کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و همتون دوست دارم تا ویدیوی بعدی. خداحافظ.